الرحمن الرحیم. می رود به سمت مسجد کوفه با دلی خسته از زمانه خود، خسته از کوفیان و بیدردی، غرق اندوه بیکرانه خود. آن که گوید راز دل را با زمین، نیست مردی جز امیر المؤمنین. السلام علیک یا امین الله فی ارضه و حجته علی عباده، السلام علیک یا امیر المؤمنین. و سلام خدمت شما بیننده های ارجمند درس های سار حکمت. امروز حکمت 87 مولا علی علیه السلام را میخوانیم، چرا که به یک نحوی به امشب ارتباط دارد و از رحمت و امید حضرت حرف میزنند. حضرت میفرمایند: در شگفتم از کسی که راه توبه و آمرزش برایش باز است اما ناامید میشود. و واقعا هم جای تعجب دارد که از خدای به این عظمت و به این مهربانی ما ناامید شویم، چرا که در سوره زمر آیه مبارکه 53 خداوند میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، قل لعبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم. خداوند میفرماید: ای پیامبر، بگو به بنده های من، به بنده های گناهکارم، به بنده های که ظلم در حق خودشان کردند، که ناامید از درگاه من نباشید، چرا که من همه گناهانتان را میبخشم و من آمرزنده مهربانم. خداوند ما را دعوت به امید میکند، امید به رحمت الهی، ولی شیطان تمام گناهان ما را پیش روی ما میارد و کارنامه سیاه ما را در پیش ما تداعی میکند و القا میکند که خداوند تو را دوست ندارد. ولی خداوند میفرماید: و من یقنط من رحمت ربه الا ضالون، فقط گمراه هست که میتواند از خداوند ناامید شود. پس ما هیچ جای عذر و بهانه ای نداریم برای ناامیدی. و این شبها که امشب شب قدر است، شب سرنوشت ساز است، ما باید از لحظه لحظه های این شب استفاده کنیم و به خداوند خود امیدوار باشیم. شیطان اگر گناه های ما را پیش روی ما آورد، ما بزرگی و عظمت و مهربانی خداوند را بهش نشان بدیم. در این باره حضرت لقمان به پسرش وصیت می کند که اگر گناه جن و انس را انجام دادی، از درگاه خداوند ناامید نباش. حال ما به خداوند می گوییم: خداوندا، ما که گناه جن و انس را انجام ندادیم و اگر گناهی از ما سرزده، فقط به خاطر جهل و نادانی ما بوده و ما دشمنی نداشتیم. و ان وعد الله حق، خداوند وعدهش حق است. اگر میگوید ان الله یغفر الذنوب جمیعا، یعنی حتما خداوند گناهان ما را میبخشد. پس امشب از لحظه لحظه های ما استفاده کنیم و توبه نصوح کنیم و ففروا الی الله، به سوی خداوند بشتابیم تا انشاءالله سالی نیکو برای ما رقم بخورد. از شما عزیزان التماس دعا داریم، ما را از دعای خیرتان فراموش نکنید. انشاءالله در برنامه های بعدی با سخنان حضرت در خدمت شما خواهیم بود. التماس دعا، خدا نگهدار.